هر انسانی به طور طبیعی از اینکه مورد محبت، علاقه و احترام بقیه قرار بگیره استقبال میکنه و در این راه گاهی از راه‌ها و روش‌های نامطلوبی هم میاد استفاده میکنه. یه ویدیوی امروز من در کانال محمود بیز در یوتیوب به راه‌های رسیدن به محبوبیت و جذاب شدن میپردازم. امیدوارم که از این ویدیو استفاده ببرید. یک، اولین گام اینه که به همون شکلی که دوست دارید و مایلید و میپسندید با شما رفتار بشه با بقیه برخورد بکنید و از اون چیزی که در دیگران بینید و نمیپسندید دوری بکنید. بدون شک هرگز مایل نیستید که بقیه در غیاب شما بدیهای شما رو افشا بکنن یا به شما کم اعتنایی و بی‌اعتنایی بکنن. پیش گرفتن در سلام، احترام و محبت کردن، هدیه دادن، تواضع بی‌ریایی و خوشرویی از جمله مهارت‌های ارتباطی هستن که همه اون رو دوست دارن. لذا شما هم در برخورد با بقیه به این مهارت‌ها مجهز و عامل بشید تا مورد علاقه و محبت بقیه قرار بگیرید. دو، یادتون باشه که ذهن زیبا زبان رو زیبا می‌کنه. لذا اولا نسبت به بقیه ذهنیت منفی نداشته باشید و اگه ذهن منفی داشته باشید قطعاً در نگاه و زبان شما هم بروز میکنه و زمانی هم که بروز بکنه باعث رنجش بقیه میشه و تعامل فیمابین رو تلخ و ناراحت کننده خواهید کرد. ثانیاً با مطالعه کتب اخلاقی عرفانی و تحصیل مهارت‌های ارتباطی مؤثر و مفید با بقیه، ذهن خودتون رو با زیبایی‌های اخلاقی به زیبایی مدیریت کنید و بر اساس از کوزه همان برون تراوت که در اوست، گفتار و رفتار شما نوازشگر و آرامشگر و آموزشگر مخاطبان شما شده و نحوه گفتار و رفتار اونا هم با شما محترمانه و دوستانه باشه. سه، یادتون باشه که ضمن رعایت اصل ساده پوشی و ساده زیستی، مرتب بودن و آراستگی رو نادیده نپندارید. ظاهر شما باید نماینگر باطن شما باشه. چهار، در مجالس و محافل شادی و اعضای بقیه شرکت بکنید و با اونها البته در چارچوبی که هست همدلی و همنوایی داشته باشید. از مجادلات و مباحث تلخ و آزاردهنده به عنوان پنجمین اصل به شدت پرهیز بکنید. نقه کنید، نقاطی بشید. مراودت و آمد و شدهای خودتون رو با خویشاوندان و دوستاتون در حد اعتدال، نه افراط و نه تفریط حفظ بکنید. رفت و آمدهای زیاد موجب دلزدگی و آزردگی میشه و منجر به تنش‌ها و چالش‌های فرساینده هم خواهد شد. همونطور که معاشرت و مراوده حداقلی هم موجب کاسته شدن مهر و محبت و علاقه فیمابین خواهد شد. هفتمین مورد اینه که اگر قهری بین دوستاتون و خویشاوندتون ایجاد شده، در جهت اصلاح دوستی بین اونها تلاش بکنید. هشت، گاهی به مناسبت‌های مختلف دادن هدیه، تماس تلفنی، دیدار و ملاقات حضوری و همدردی و ارتباط فیمابین رو پر از مهر و محبت بکنید. 9، یادتون باشه توقع خودتون از بقیه کاهش بدید، بلکه اصلا توقع نداشته باشید. آدم متوقع منزوی و تنها میمونه. اگه محبتی ابراز میکنید یا هدیه‌ای به بقیه میدید، توقع تلافی کردن رابطه شما رو مخدوش و محبت شما رو در دل و دیده اطرافیان به شدت کاهش میده. دهمین مورد اینه که کمتر صحبت کنید، بیشتر گوش بدید و فراموش نکنید دو گوش دارید و یه دونه زبون. 11، اینه که خوبی‌های خودتون رو پنهان بکنید، خوبی‌های بقیه رو افشا بکنید. همونطور که گناه‌ها و خطاهای خودتون رو پنهان می‌کنید، کاسی‌ها و ناراستی‌های دیگران رو پنهان بکنید. 12، این که در مهمانی‌ها و مسافرت‌ها و گرد همایی‌ها مسئولیت پذیر و فعال باشید، در پذیرایی‌ها و خدمات و مساعدت‌ها پیشتاز بشید. 13، این مورد اینه که منظم باشید. آدم‌های بی‌نظم همواره از کمبود وقت می‌نالند، مضطربن، دائم دیگران رو ناراحت می‌کنند. فراموش نکنید هر پدیده موضوع و نصب پذیر چشم نواز، منظم باشید تا در دل و دیده بقیه وارد بشید. و آخرین مورد، یعنی 14مین اصل، اینه که سعی نکنید در پوشش و رفتار و گفتار ادای کسی رو در بیارید، خودتون باشید. البته الگو برداری از خوبان بی اشکال و مفیده، اما تقلید کودکانه واقعا مضر و بی‌نمک. امیدوارم از ویدیوی امروز استفاده کرده باشید. لطفاً ویدیو رو برای دوستاتون به اشتراک بذارید و کانال محمود بیز رو حتما سابسکرایب کنید. موفق باشید. خدا نگهدار.